آقا جان مرتضی چه حال داری امروزا؟ میبینم خوش میگذری در این باد هوا و فضا. بارگر خوش آمدی عزیزم. با قول توجیکو شنیدن که بعد مانند دیدن کو با کو نمیرسد، آدم با آدم میرسد. شکر خدا و دیداری هم رسیدیم. از دوری حرف میزدیم. امروز شکر خدا شما تاجیکستان هستین. شما را من از نام کل مردم شریف تاجیکستان که شما دید خیر مقدم میگم که شما را به نهایت دوست می‌دارن، احترام زیاد دارن نسبت شما. خیلی شاد هستیم. سلامت شما هستن. تشکر میکنم از شما. خیلی ممنون. دیگه ما می‌خوایم با شما صحبت کنیم. شما تو صحبتات هم همش شعر دیگه. صحبت با شعر میکنید. بله. دست شما در نکنه. خیلی ممنون. با شعر من کمتر کردم دیر. حالا میریم آش پلو مرکز آش کمو را میکنیم سیر. آقای مرتضی خوش آمدید. قربون هستن. تاج سری دست در نکنه. بعد این قدر مثلا آرزو و امید که در دل داشتین که تاجیکستانی عزیز اومده ببینین، اومدین دیدین، ما به نهایت شاد شدیم که شما امروز مهمانی مردم تاجیکستان هستین. در هر خیابان هر کوچه که شما راه میرین یا تماشا میکنین یا عکس برداری میکنین، مردم شما رو زیاد میشناسن، دوست میدارن. با من چندین بار تماس گرفتن هنرمندان، علاوه خصوص بسیاری هنرمندان، حتی بچه‌ها از دهات از روستاها، آقای مرتضی رو چجوری ببینیم، خیلی کنیم ببینیم آقای مرتضی رو. مردم دوست دارن. این شبیه همون حرفای شیرینی که شما میزنین و میگوین حرف میزنین که نسبت تاجیکستانی قدر محبت دارین. سلامت باشه. اصلا من که خودم میگم اصلا دارم حالا وظیفم رو انجام میدم به عنوان یک عضو کوچکی از ملت فارسی زبان که بتونیم کشورهای تاجیکستان و ایران رو جوری به همدیگه نزدیک کنیم با کمک همدیگه. اصلا این دوستی و این پیوند ادامه دار باشه که هیچ وقت از همدیگه جدا نشیم. حالا یه دونه آهنگ من خودم خواننده نیستم جلوی شما، ببخشید اصلا میخوام یه ذره مثلا بخونم. میگه ما تازه اما پیدا کردیم نمیخوایم بشیم از همدیگه جدا. واقعا من دیگه دوست ندارم هیچ وقت گم کنم و جدا بشم از مردم تاجیکستان. واقعا آرزوم بود که بیام تاجیکستان، به آرزوم رسیدم. واقعا هم دارم لذت میبرم از این همه زیبایی، از این همه شکوه و عظمت تاجیکستان. دوشنبه زیبا، خیلی عالیه همه چی. مردم واقعا مهربانن، مهمان نوازن. یک بار دیگه تشکر میکنم از شما، لطف کردید. سلامت باشین. قربون شما. باعث افتخار منه با هنرمندانی همچون شما. سلام علیک دارم، رفت آمد دارم. خیلی ممنون از شما که وقت میذارین برای ما و با ما هم کلام میشین. مخلصم هستم. زنده باشین. با خواست خدا نشستیم اینجا، انشالله که نمیشیم تا آخر جدا. ایشالله. زنده باشین. این همین الان فکر کنم گفته. من راستگه توی 4 مرتبه ایران سفر کردم. من بسیار کیفیت میبرم، کیف میکنم گفته شما از محبت، از صحبت و از حرفای مردم ایران زمین. خوب خوش گذشت سفرات؟ عالی بود. از وقتی که اومدیم شما رو دیدیم و مردم هم که لطف داشتن، فوق‌العاده از ما پذیرایی و مهمان نوازی کردن. جوری دارن با ما رفتار میکنن که دوست نداشته باشیم برگردیم مثلا. بله ما در حقیقت مردم تاجیک مهمان نواز هستن، مهمان دوست هستن. ما هر جا من عروسی زیاد میگردم. راستی گفت عروسی زندگیم، حیاتم، روزگارم از پشت همین عروسی است. ما یک کارت دارم با خودم، شکیدمی نام کردم، شکرانه در خانه مردم. همیشه در خدمت مردم هستیم. برای هر جا روستا، هر دهات و قشلاق‌ها میریم، محبت زیاد دارن، مهمان نوازی زیاد دارن. مردم تاجیک در حقیقت مهمان دوست هستن. مثلا در خاندانشون مهمان باشی، در با قبل محترم پیشوای ملت ما که هرچی در صندوقش، در
دارد برای مهمان پیش مهمان میگذارد که مثلا که مهمان آمده خانم مهمان عطای خدا است میگیم ما بسم الله ما همین است مهمان عطای خدا است او خدا آورد حبیب خدا است حبیب خداست یعنی که باید ما مهمان باید دوست داریم احتیاط کنیم مهمان از ما خفه نشود یعنی که دیق نکند به قبل شما آقای مرتضی راستی خیلی خیلی شاد هستیم که شما اومدین و دیگر دوستای برادرایی که با هم بودیم آقای علی دیروز با آقای علی بودیم من برای شما رو تماس گرفتم که بریم راحت باشیم طبیعت طبیعت بسیار خوب بود اونجا با بلاگرای روس هم اومدن اون نوارگیرندای روس هم بودن در اونجا اومدن نوارگیری کردن و امروز خیلی شاد هستیم که جاویدان جان امروز پشت دوربین است برای ما شما صحبت کردین تا ما اومدن قبل از من اومدن صحبت کردین صحبتون خوب بود و خیلی شاد هستیم آش پلو بخوردی؟ آره میگم با آقا جاویدان صحبت کردیم ما 3 روز اینجا 3 بار آش پلو خوردیم آره واقعا هم خوشمزه است فکر کنم غذا ملی تاجیکستان دیگه اصلی ترین غذا و معروف ترین غذا تاجیکستان آش پلو آش پلو قورت و شکر و منتو من تو گفتم یک چیز یادم اومد وقتی که هنرمندان تاجیک ایران سفر میکنن بعد میپرسن میگن که شما اخلاقای ملیتون چی است بعد نامبر میکنن من تو اوش همی اوش و پروتو دیگه شد بعد من تو میگه بعد آقای ایرانی سوال میکنن از اون هنرمند تاجیکی من تو رو شما چجوری آماده میکنین میگه من تو هم خمیر میگیریم در موبایل گوشت قدی پیاز میذاریم و در من تو پزک میمونیم میگم من تو رو با چی من تو رو گرم میکنه میگه روی آتش میگذاریم و او رو با همون فکر میکنه میگه با حبل بخاری با بخار میشه یعنی که بوغ میشه و من تو میپزن مثلا روی آتش میذاریم بعد آقا هم دیگه که فکر میکنه میگه با حبل شوخی میکنه یعنی که خوراک‌های غذایی تاجیکی من کوبیده رو زیاد دوست دارم چوجه اونجا زیاد میخوریم تو ایران آره کوبیده میخوریم چوجه میخوریم برنج زیاد استفاده مصرف میکردم مثلا حالا ما خودمون توی شهر خودمون بازم غذاهای مخصوص تری داریم مثل ما میگیم باقالی قاطو نمیدونم خوردی یا نه فکر نکنم خوردی میرزا قاسمی اینا بازم از ایران بازم میره اختصاصی داره توی مثلا شمال کشور بیشتر صرف میشه غذای محبوب اونجاست ماهی آره روی کارون رفتیم اونجا آقای سهراب دوستی ما آقای سهراب دوستی تئاتر ما بود ما اونجا رفتیم مهمان شدیم یکی از رفیقای بهترینش خدا بیامرز آقای خوبان میگفتن دنیا رو ترک کردن ما رفتیم اونجا مهمان شدیم با آقای خیالوف هم راه شد باز کارگردان تاجیکی بود اونجا رفتیم ماهی خوردیم بعد پس فردا رفتیم جای سینما رفتیم بعد آقای خیالوف با آقای بهمن داشتن تا آقای بهمن میگن اینجا وطن ماهی است و گفت که آره ماهی زیاد گفت دیر شما در مهمانسرای آقای سهراب ماهی نخوردید گفت بعد آقای سهراب همسبق من گفتن خوردیم آقای بهمن ماهی زیاد خوردیم آقای خیالوف میگن ماهی نخوردیم گفت که من خوردم و کم خوردم مقصد کمش نخوردم زیاد خوب استعمال کردیم بسیار خوب پخته کردن ماهی را روی کارون این طرف دریا میروی خیلی شمال و باد و بسیار راحت بودیم حالا بازم اونور شما رفتید سمت جنوب کشور من شما دعوت میکنم شمال کشور بیای اصلا یه طبیعت و یه دونه اصلا آب و هوا و غذاهای اصلا فوق‌العاده دیگه داره انشاءالله به امید خدا مشهد بودیم تهران بودیم خدا رو شکر خیلی ششتر گفتم مازندران ساری بودیم گیلان بودیم الان میخوام که اصفهان باشم اصفهان آره شیراز و اصفهان رو آرزو دارم ببینم انشاءالله خدا خواهد اگه نمیرم آرزو دارم که برم اصفهان دلم میخواد به اصفهان برگردم مثل آقای موین بریم زویندارود رو ببینیم اون گفته های آقای موین آرزوی ما عملی بشه میخوام آرزو دارم که عملی بشه برم انشالله شیراز ببینم وطن بزرگوارای عزیزم خواجه حافظ و سعدی بزرگ رو ببینیم انشالله مثلا شما کجا رو میخوای ببینین کلاب شهری باستانی رو خوجندی باستانی اینجا زیاد داریم شهری مثلا باختر حصار شادمان نرفتن آقای مرتضی جان از تاجیکستان کجا رو ندیدید و میخواید ببینید
ما اصلا توی دوشنبه رو فعلا گشتیم، واقعا خیلی شیک و مدرنه. من انتظار نداشتم واقعا از ویدیوها که داشتم میدیدم. یه کیفیت فوق‌العاده‌ای داره، مثل حالا مجسمه خود شاه اسماعیل سامانی، میدان استقلال، پارلمان تاجیکستان، کتابخانه ملی، قصر ملت، پارک رودکی. حالا اینها رو دیدیم، خیابون‌های شیک و مدرن، ماشین‌های با کلاس. و دیگه حالا به نظرم یکم باید بیرون تاجیکستان بریم ببینیم شهرهای دیگه رو، و مردم خیلی دعوت میکنن از ما انشالله که بتونیم شهرهای دیگه هم ببینیم تو این چند روزی که هستیم. من خودم دوست دارم، حالا کلاب با دوست دارم ببینم، شنیدم حالا بدخشان و شاید داره، بدخشان داره بهترین. بدخشان برکت جای سیاحی است، اینجا چشمه‌های خوب داره، شفا بخش، بسیار جای تاریخی دارد. کلی سریز که اینقدر مثال عصر شد، حتی که آب انبار خوب بزرگ است، آبش بسیار آب خوب است. مثلا خیلی کلاب خوجند. خلاص دوستان عزیز، بینندگان گرامی، آقای مرتضی جان شکر که اومدن تاجیکستان، اومدن وطن خودشون، خانه خودشون اومدن دیدن، از همه این آثارخانه ها دیدن کردن. شکر که بود آقای تاجیکستان دیدن، خیلی حلاوت بردن، لذت بردن. و من از نام همه مردم تاجیکستان، از خرد و کلان، از پیر و جوان، بازم که شما رو طرفدار شما هستن، شما رو مخلص شما، چون که شما ما هنرمندای تاجیکستان، طبیعت تاجیکستان، فضای تاجیکستان به جهانیان معرفی میکنید. این برای ما فخر است. آقای مرتضی دست در نکنه. من خودم کیف میکنم اصلا با این حالا، با این ویدیوها، با مردم، واقعا خودم لذت میبرم. زنده باشی، سلامت باشی، خسته نباشی. قربون شما. ما در خدمت ما، هر فرمایشی داری اجرا میکنیم. در آینه روبرو بازم با جاویدان جان و نوردین جان و نورعلی جان و آقای صدرالدین تشکر میگیم که همراه ما هستند. و آقای مرتضی با ماست. مردم تاجیکستان هم وقت سربلند باشین ان شاء الله که خدا خواهد. آقای مرتضی چند روز دیگه اینجا هستند، ولی ما کوشش میکنیم که با بلیط شکافو پارتیم اقلا یک ماه در تاجیکستان بیسته، یک ماه دیگه اقلا اگه باشه باید برم بیام دوباره، چون اونجا یکی بوده دل نگرانی داره، دلش نگران است اونجا، نیمی قلب نیمی پارش اونجا. ما کوشش میکنیم که آقای مرتضی اینجا بماند، یک اقلا یک جای خوب باز دیدن جای دیدنی زیاد داره. امید خدا. آره ما فعلا میام دوشنبه رو دیدیم، بازم با اینکه این همه 3 روز داریم دوشنبه رو میگردیم، بازم من میبینم یه سری از ساختمان‌ها جا این برابر بازم میبینم آشنا، اساسا از قبل مثلا توی ویدیوها دیدم ولی از نزدیک ندیدم. خیلی حالا دوشنبه خودش وسیع و جای دیدنی زیادی داره. حرف میزنی خوب و نر، لیتس گو، دمت گرم. خوش اومدی آقا، زنده باشی، سلامت باشی. با امید دیدار ان شاء الله. آقای مرتضی با ما هستن. تشکر میکنیم از آقا حسن، از آقا جاویدان گل، از آقا نوردین، از آقا صدرالدین، آقای نورعلی. آقای نورعلی مخلصم. زنده باشید. دست شما در نکنه. از نمی کل مردم تاجیکستان شما رو خوش آمدید میگم. سلامت باشید. زنده باشید. با هم هستیم. قربون شما.